سلام، امیدوارم خوب باشین. ممنون که توی یک پیاده روی دیگه همراه من هستین. البته این پیاده روی محسوب نمیشه، کوهنوردی محسوب میشه. اگه میخواین جمعه ها یه پیاده روی سبک توی طبیعت داشته باشین، من اینجا رو بهتون پیشنهاد میکنم. اینجا درکه هستش، شمال تهران، که خیلی خیلی برای کسایی که میخوان تازه استارت کوهنوردی رو بزنن یا کلا اصلا کوهنورد نیستن و صرفا میخوان به صورت موقت بیان پیاده روی توی طبیعت، اینجا خیلی مناسبه، چون سختی راهشو از 10 من بهش 3 میدم، چون اصلا سخت نیست. خب خودتونم که دیگه در این ویدیو میبینین مسیر همواریه و اصلا این حالت سنگ نوردی و اینجور چیزا رو نداره. مخصوصا خب در ابتدای راهش هم که دیگه اصلا سربالایی سرپایینی سختی هم نداره به اون صورت. اینجا خیلی آب و هوای خوبی داره و اگر ساکن تهرانین و میخواین آخر هفته ها حداقل یه ذره از زندگی ماشینی فاصله بگیرین، اینجا به شدت توصیه میشه بهتون. سعی بکنین ساعت بین 5:30-6 بیاین اینجا اگر خواستین بیاین، چون جای پارک به سختی گیر میاد بعد از این تایم و مجبورین یه تایم زیادی از خیابون رو پیاده روی بکنین که دیگه تا برسین به اول کوه خسته میشین و کلا از کوه زده میشین. اگر هم ساکن تهران نیستین، ویدیو رو ببینین و حالا جاهای دیدنی تهران رو بیشتر بشناسین. توی کانالم از شهر تهران خیلی ویدیو دارم، پاساژها، خیابونا، بازارها و طبیعتش. البته شهرهای دیگه هم خب هستش، ولی خب من چون خودم ساکن تهرانم و بیشتر ویدیوام از تهران، ولی خب سعی میکنم خیلی سفر هم برم و تا جایی بتونم ویدیو هم تهیه بکنم براتون. اینه که خوشحال میشم ویدیوهای دیگه من ببینین. اگه نظر و پیشنهادی داشتین با هم در میون بذارین، چون هدف من اینه که ویدیوهایی بسازم که شما خیلی خوشتون بیاد. دیگه خیلی پرحرفی نمی کنم، طبیعت رو ببینیم بیشتر. و اینکه بازم ممنون ازتون که توی کانال دارین منو همراهی میکنین و حمایت هم میکنین، باعث افتخار و خوشحالی من. مرسی از همتون. کارا برامون زنگی تبدیل شده بود. زرابون نه؟